خضر کیست؟ آخوند یوسفی میگوید علی همان خضر معلم موسی می باشد. یا اون خضریه که امیرالمومنین میفرد انا الخضر معلم موسی، اون سبز پوش قبا سبزی که پا هر جا بذاره سبز میشه، اون خضری که معلم موسی بود من بود. اما آخوند زنجانی میگوید خضر امام نبوده و مقام امامت نداشته است. پس بنابراین صوفیا کیا هستن؟ تابعین حضرت خضر. مگر خضر امامت داره؟ قرآن گفت ایشون امامت نداره. به موسی هم گفت دیگه دنبال ما نیا. چرا آقایان دنبالشون میرن؟ حال ما سخن چه کسی را باور کنیم؟ آیا علی همان خضر بوده است و نفی امامت خضر نفی امامت علی نیست؟ یا اینکه علی با خضر دو شخصیت جداگانه هستند؟ پس در این صورت روایتی که آخوند یوسفی آن را از علی رضی الله عنه نقل می کند که من خضر معلم موسی هستم چه می شود؟ اما این آخوندها به این بسنده نمی کنند، بلکه می گویند هنگام شهادت علی رضی الله عنه اولین کسی که به امام حسن تسلیت گفت خضر بود. اهل بیت نفرمودن روز شهادت علی بن ابی طالب دم در امام حسن لباس مشکی پوشیده بود؟ چه کسی آمد اول بار به امام حسن تسلیت گفت شهادت امام علی علیه السلام؟ چه کسی بود آقا؟ حضرت خضر. این چی پیامی میده؟ آقا یعنی من زیر مجموعه شما هستم. تمام شد دیگه. درسته در اون قصه بزرگ نمی کنید این قضیه رو. حال اگر علی همان خضر است، آیا خودش شهادت خودش را به پسرش تسلیت گفته است؟ و اگر خودش زنده بوده است که تسلیت بگوید، پس چه کسی شهید شده است؟ ما که نفهمیدیم چه شد. قضاوت با شماست.